دهلیزها ممکنه بی سر و صدا شوند، هیچ گونه فعالیت الکتریکی نداشته باشند، ولی اگر حتی با تحریک الکتریکی فعالیت مکانیکی هم دیده نشود، آن وقت ریسک حوادث ناگوار مانند سکته‌های مغزی بسیار افزایش می‌یابد. در این ویدیو به یک سندرم ژنتیکی میپردازم که بیشتر به دلیل اختلالات عضلانی شناخته می شود، ولی به دلیل درگیری قلب باید توجه ویژه‌ای به نوار قلب این بیماران نمود. سلام، نوار قلب آقای 53 ساله‌ای را با هم مرور می‌کنیم که برای تعویض ژنراتور پیس میکر تک حفره‌ای بستری شده است. حدود 25 سال پیش به دلیل ریتم جانکشنال کند و احساس تنگی نفس پیشرونده، پیس میکر تک حفره‌ای ترانس ونوس برای ایشان تعبیه شده است. نوار قلب ایشان را ملاحظه می‌کنید. متاسفانه 2 ماه قبل بیمار به دلیل سکته مغزی علیرغم مصرف داروی وارفارین در مرکز درمانی دیگری بستری بوده است و با توجه به مناسب نبودن سطح INR داروی آنتیکواگولان بیمار به آپیکسابان تغییر یافته. اکوکاردیوگرافی بیمار نشانگر LVEF مناسب با نارسایی متوسط دریچه میترال بود. نارسایی قابل توجه دریچه تریکاسپید در کنار آری دیسفانکشن متوسط نیز گزارش شد. من چند لحظه سکوت می کنم تا شما ارزیابی خودتان از نوار قلب بیمار را انجام دهید. همان گونه که قابل مشاهده است، ریتم بیمار پیسینگ بطنی است به صورت بایپولار با ریتی در حدود 60 بیت پر مینت. محل قرارگیری نوک لید با توجه به الگوی لفت باندل برانچ بلاک و سوپریور اکسیس در آروی ایپکس می باشد. در این نوار قلب شواهد معتبری از امواج پی سینوسی، امواج پی رتروگرید یا امواج فیبریلاسیون و فلاتر دهلیزی مشاهده نمی شود. در حقیقت در فاصله کمپلکس های بطنی تنها یک خط صاف قابل مشاهده است. همان گونه که در چست ایکس ری بیمار ملاحظه می کنید، میزان کاردیوتراسیک ریشیو افزایش یافته است و شاهد بزرگی دهلیزهای راست و چپ و احتمالاً بزرگی بطن راست هستید. در سمت چپ قفسه صدری تصویر یک ژنراتور پیس میکر تک حفره‌ای با لید بایپولار پاسیو که در آپکس بطن راست قرار گرفته است ملاحظه می‌کنید. کلید تفسیر دقیق نوار قلب بیمار در معاینه فیزیکی و مشاهده ساختار استخوانی عضلانی بیمار نهفته است. همان گونه که می‌بینید بیمار به جهت سکته مغزی و اختلالات اسکلتی عضلانی روی ویلچر نشسته است. شواهد تحلیل عضلانی در قسمت اندام‌های فوقانی و تحتانی همراه با تغییر شکل مفاصل و افتادگی مچ پا مشاهده می شود. در کنار این یافته‌های اسکلتی اختلالات برادی آریتمی قلبی نیز دیده می شود. این یافته‌ها نشانگر وجود یک اختلال ارثی مهم به نام سندرم امری دریفوس موسکولار دیستروفی است. در میان اختلالات قلبی باید به یک یافته مهم نیز اشاره کرد که همان اتریال استندستیل است. در این اختلال که میتواند ژنتیکی و بعضاً اکتسابی در زمینه اختلالات الکترولیتی یا مشکلات پیشرفته دریچه و جراحی قلب باشد، عملکرد الکتریکی
و متعاقب آن عملکرد مکانیکی متوقف می شود و به دلیل عدم تحریک پذیری و نبود انقباض حتی ناهمگون در دهلیزها مانند مواقعی که بیمار دچار AF است، شانس تشکیل لخته خون به شدت افزایش می‌یابد و به همین دلیل این بیماران مستقل از معیارهای چسب وصل باید آنتیکواگولان دریافت کنند، همانگونه که در بیمار ما از زمان تشخیص در جوانی بدون ریسک فاکتورهای معمول درمان آنتیکواگولان شروع شده بود. از دیگر جنبه‌های مهم تعیین نوع پیس میکر در این بیمار بوده است. همانگونه که می‌بینید در این بیماران به دنبال تحریک دهلیز، انقباض و فعالیت مکانیکی در دهلیز روی نمی‌دهد و به همین دلیل تعبیه پیس میکر دو حفره‌ای در این بیماران برخلاف بیماران مبتلا به سیکس ساینوس سیندروم اندیکاسیون ندارد. در صورت وجود موتاسیون در ژن LMNA و لامینوپاتی به دلیل ریسک بالای آریتمی های بطنی و احتمال مرگ ناگهانی باید ICD برای این بیماران تعبیه شود. در بیمارانی که پیس میکر تک حفره‌ای در بطن دارند، فعالیت الکتریکی دهلیز می تواند به اشکال متفاوتی که در این اسلاید به آن اشاره شده است دیده شود. با هم تفسیر نوار قلب و تصمیمات بالینی متعاقب تشخیص ریتم‌های متفاوت دهلیزی در بیماران با پیس میکر دائم تک حفره‌ای در بطن را مرور کنیم. شایع ترین حالت فعالیت نرمال سینوسی در دهلیز هاست. امواج سینوسی ارتباط مشخصی با کمپلکس های بطنی ندارند. انقباضات دهلیزی قابل مشاهده هستند اما در برونده قلبی اثرگذار نمی باشند. در صورت نیاز به افزایش ریت قلب، پیس میکر از طریق سنسورهای مختلفی که ساخته شده و در ژنراتور پیس میکر تعبیه شده است می تواند تعداد کمپلکس های تولیدی در بطن را افزایش دهد. بسیاری از بیماران این نوع پیس میکرها را به خوبی تحمل می کنند، اما در صورت عدم بهبودی باید نسبت به آپگرید کردن نوع پیس میکر با قابلیت سنسینگ و پیسینگ در دهلیز اقدام نمود. یعنی مد پیس میکر از حالت نان ترکینگ پی ویو مانند VVI به مد ترکینگ پی ویو مانند DDD تغییر خواهد یافت. فعالیت دهلیزی ممکن است فیبریلاسیون، فلاتر یا سایر تاکی آریتمی های شناخته شده دهلیزی باشد. این بیماران بر اساس ریسک فاکتورهای شناخته شده حتماً باید آنتیکواگولان دریافت کنند. تعبیه لید دهلیزی در بیماران با پرمننت اتریال فیبریلیشن تفاوتی در مد پیس میکر ایجاد نمی کند. البته باید توجه داشت که در بیماران با تظاهرات سیکس ساینوس سیندروم پس از تعبیه لید دهلیزی و تغییر مد پیس میکر و همچنین پیسینگ موفق در دهلیزها همزمان با مصرف داروهای آنتی آریتمیک میتوان از وقوع آریتمی های دهلیزی ممانعت کرد. گاهی پیسینگ بطنی سبب ایجاد فعالیت دهلیزی از مسیر ایوی نود می شود که در نوار قلب به صورت امواج دهلیزی نرو و منفی در لیدهای تحتانی قابل مشاهده است. مانند آنچه که در این نوار قلب بیمار با پیس میکر تک حفره‌ای و لید بایپولار اپیکاردیال پس از جراحی قلب ملاحظه می کنید. همزمانی انقباض دهلیز و بطن
سبب بروز حالت ناخوشایندی در بیماران با نام پیس میکر سیندروم می شود. به عبارتی دیگر، دهلیزها با انقباض در برابر دریچه های بسته میترال و تریکاسپید در زمان سیستول قلب سبب برگشت خون وریدی شده و علائمی مانند تنگی نفس، سردرد و سرگیجه، احساس خفگی و حتی پرسینکوپ و سینکوپ را ایجاد می کنند. توضیح کامل این حالت را در یک ویدیو که لینک آن را در کپشن میگذارم قبلا دادم. درمان این بیماران از طریق تعبیه لید دهلیزی و تغییر مد پیس میکر به دو حفره‌ای می باشد. عدم فعالیت مشخص دهلیزی می تواند در موارد اکتسابی هم دیده شود که تحت عنوان اکوارد اتریال استند استیل آن را می شناسیم. بیماری های مختلفی با ایجاد فیبروز وسیع در دهلیز فعالیت الکتریکی آن را به مقدار زیادی کاهش می دهند، به طوری که در نوار قلب استاندارد فعالیت الکتریکی دهلیز قابل شناسایی نیست. در نوار قلبی که ملاحظه می کنید برای بیمار مبتلا به برادی آریتمی ناشی از آمیلویدوز قلبی پیس میکر تک حفره‌ای با لیدی از نوع کاندکشن سیستم پیسینگ تعبیه شده است و همانطور که میبینید نوع پیسینگ با توجه به آمپلیتود اسپایک پیس یونیپولار است و کمپلکس های بطنی نیز نسبتاً نرو می باشند. همان گونه که مشاهده می کنید نوک لید در انواع کاندکشن سیستم پیسینگ در نمای لترال به خلف چرخیده است و کاملا بر روی سپتوم قرار دارد. خواهش می کنم یک بار دیگر به عوامل و پیامدهای تشخیص بیماری اتریال استند استیل توجه کنید. به یاد داشته باشید که در این نوع بیماری عدم فعالیت الکتریکی دهلیزی با عدم عملکرد انقباضی دهلیزها همراه است و افتراق آن از سیکساینوس سیندروم شناخته شده در عدم تحریک پذیری الکتریکی دهلیزها به دنبال تحریک قوی الکتریکی است. در این بیماری پس از تحریک الکتریکی دهلیزها نه امواج پی در نوار قلب و نه انقباض مکانیکی در اکوکاردیوگرافی هیچ کدام قابل مشاهده نیستند. از این که تا پایان ویدیو با من همراه بودید از شما سپاسگزارم. با ارائه نظراتتون من رو در بهتر کردن این کانال آموزشی یاری کنید. تا دیداری دوباره، شاد و سلامت باشید.